فروغ فرخزاد، دفتر اسیر، شراب و خون. نیست یاری تا بگویم راز خویش، ناله پنهان کردم در ساز خویش. چنگ اندوهم خدا را زخمه ای تا برکشم آواز خویش. بر لبانم قفل خاموشی زدم، با کلیدی آشنا بازش کنید. کودک دل رنجه دست جفاست، با سرانگشت وفا نازش کنید. پر کن این پیمانه را ای همنفس، پر کن این پیمانه را از خون او. مستم کن چنان کز شور می، بازگویم قصه افسون او. رنگ چشمش را چه می پرسی ز من؟ رنگ چشمش کی مرا پابند کرد؟ آتشی که از دیدگانش سر کشید، این دل دیوانه را در بند کرد. من چه می دانم سرانگشتش چه کرد در میان خرمن گیسوی من؟ آنقدر دانم که این آشفتگی، زان سبب افتاد اندر موی من. آتشی شد بر دلم و جان گرفت، آتشی شد بر دل و جانم گرفت. راهزن شد راه ایمانم گرفت، رفته بود از دست من دامان صبر. چون ز پا افتادم آسانم گرفت. گم شدم در پهنه صحرای عشق، در شبی چون چهره بختم سیاه. ناگهان بی آنکه بتوانم گریخت، بر سرم بارید باران گناه. مستیم از سر پرید ای همنفس، بار دیگر پر کن این پیمانه را. خون بده، خون دل آن خودپرست، تا پایان آرم این افسانه را.